در هفته‌های گذشته با قبیله ساتان بودم، قبیله‌ای که با گوزها زندگی می‌کنند و سالها آرزوی دیدنشون رو داشتم. در طی این مدت با افراد قبیله، آداب و رسوم و کارهای روزمره‌شون آشنا شدم. به چادرشون رفتم، مهمانشون بودم. منو سوار بر گوز به چراگاه بردن. کنار هم نشستیم و خندیدیم و همراه با اونها از محلی به محل دیگه‌ای کوچ کردم و شب آخر هم همه با هم نوشیدیم و آواز خوندیم. از طریق همون مسیری که با اسب اومده بودیم به سمت روستای سگنور برگشتیم. ماشین رو برداشتیم و به سمت غرب مغولستان حرکت کردیم. برف نشسته بود و همه جا رو سپید پوش کرده بود. بک میگفت بعد از رد شدن از گردنه از مقدار برف کاسته میشه و شاید هم اصلاً برف نباشه. در فصل زمستون این منطقه چنان سرد میشه که زمین کاملاً یخ میزنه و دیگه خبری از گل و لای نیست و تردد با ماشین راحت تر میشه. ولی الان در فصل پاییز دما به اندازه کافی سرد نیست و زمین هم یخ نزده و میبایست که احتیاط رو رعایت کنیم و از مسیرهایی بریم که مقدار آب کمتر و زمین هم سفت‌تر باشه. این موقع از فصل سال خطر تو گل موندن کمی بیشتر میشه چون برف اومده ولی نه زمین یخ زده و گل و لای هم هست. دوگی سعی میکرد که در نزدیکی تپه ها حرکت کنه. از یه تپه اومدیم بالا و چون تپه تماماً پوشیده از برف هستش داریم برفا رو با بیل میدیم کنار تا کمی از خاک مشخص بشه تا چرخهای ماشین با خاک تماس پیدا کنند و سر نخوریم. همگی داریم به نوبت بیل میزنیم تا که سریعتر این کار انجام بشه. در حقیقت بارش برف باعث شده همون یه ذره جاده‌ای هم که بوده دیگه مشخص نباشه و عبورمون به سختی انجام بشه. بعد از کندن زمین و آماده کردن جاده ماشین به آرامی شروع به پایین اومدن کرد. دوگی باید خیلی مواظب می بود. اگر ماشین لیز می خورد یا می رفت تا پایین تپه و یا اینکه به درختای کنار جاده برخورد می کرد. خلاصه ماشین به سلامتی از تپه اومد پایین و همگی سوار شدیم و به راهمون ادامه دادیم. هنوز راه طولانی در پیش داشتیم و قطعاً شب به شهر مرون نمی رسیدیم. بارش برف جاده رو لغزنده تر کرده بود و همونطور که گفتم این بارش برف همون جاده هایی رو هم که بر اثر تردد ماشین ها درست شده بودند رو پوشونده بود و پیدا کردن مسیر اصلی گاهی دشوار بود، مخصوصاً اگر به دوراهی می رسیدیم. در بین راه بک برای اینکه مسیر رو مطمئن بشه از یک مرد بومی که سوار موتور بود راه رو پرسید. مرد بومی ابتدا مسیر رو روی برف‌ها کشید و بعد هم قسمتی رو همراه ما اومد و جاده رو بهمون نشون داد. راستی اینو یادم رفته بود بگم. بک، دوگی و زویا راهنما راننده و خانم آشپز از قزاق‌های مغولستان هستند، متعلق به منطقه آلتای در غرب مغولستان، همون جایی که داریم میریم. بعد از چند ساعت رانندگی به گذرگاه رسیدیم. همون گذرگاهی که موقع اومدن خشک بود و هیچ خبری از برف نبود، ولی الان کلی برف روی این گذرگاه نشسته و ماشین ها هم گیر کردن. ما هم توقف کردیم. رسیدیم به یکی از این گذرگاه ها که تپه نسبتاً بلندی هم هست با شیب زیاد که پوشیده از برف هستش، برفی که این موقع سال اهالی اینجا انتظارش نداشتن و چندین ماشین اینجا گیر کرده و مجبوریم که اکثر جاده رو با بیل تمیز بکنیم تا اینکه ماشینا بتونن رد بشن. ماشینا اینجا لاستیک زمستونی ندارن در حال حاضر و همچنین زنجیر چرخ، به خاطر اینکه همونطور که گفتم انتظار باریدن برف در این فصل سال رو نداشتن. تنها چاره این هستش که جاده رو بیل بزنیم تمیز بکنیم تا اینکه زودتر بتونیم رد بشیم. دم غروب هم هست و باید بجومیم که هوا تاریک نشه.
بک و دوگی بیل رو برداشتن و رفتن جلوتر بالای گردنه، جایی که چند تا ماشین و چند نفر دیگه هم بودند و داشتن برف روبی میکردن، مثل همون کاری که چند ساعت پیش انجام دادیم. یک وانت هم به طور اوری پارک کرده بود تا که سر نخوره. برف روبی تمام مسیر طبیعتاً در این فرصت کم امکان پذیر نبود و اونا فقط بالای گذرگاه، جایی که شیب جاده زیاد بود، رو تمیز میکردن. کمی طول کشید تا قسمتی از جاده از برف پاک شد. ماشینی که جلوی ما بود راه افتاد و پرگاز رفت به سمت بالای گذرگاه و بعد هم ماشین ما رفت. دوگی هم پرگاز رفت به سمت بالای گذرگاه و رد شد. هوا گرگومیش بود و داشت کم کم تاریک می شد. کمی جلوتر به یک آبادی رسیدیم، شب رو اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز دوباره به راهمون ادامه دادیم. برف کم شده بود ولی هنوز روی زمین نشسته بود و مسیر هم پر از گل. دیروز توی مسیر که می اومدیم با یک ماشین آشنا شدن این همگروهیامون که محلی اینجا هستن و یک ماشین هیوندای سانتافه هست و داریم با همدیگه میریم به سمت شهر مرون و قرار بر این شده که اینا راه ها به ما نشون بدن و ما هم کمکشون بکنیم که از رودخونه و جایی که کمی سخت هست عبور بکنن و بکسلشون بکنیم. از قسمتی از رودخونه رد شدیم، اومدیم وسط رودخونه، یه حالت جزیره مانند هست خیلی کوچیک و اینجا دارن نگاه میکنن که از کدوم مسیر میتونن برن و همچنین ماشین رو بکسل میکنن که از قسمت عریض رودخونه که تقریبا جریانش هم شدید هست از اونجا رد بشیم. بعد از رد شدن از عرض رودخونه حرکت کردیم. سانتافه از جلو میرفت و ما هم پشت سرش. چند ساعتی طول کشید تا از منطقه برفی عبور کردیم و بالاخره به زمین خشک رسیدیم و بعد از مدتی رانندگی در نهایت به آسفالت رسیدیم و رفتیم به سمت غرب مغولستان. بعد نیست که یک نگاهی بندازیم به مسیری که در هفته‌های گذشته طی کردم. ابتدا از اولانباتار به مرون رفتم و بعد به ساگانور و سپس با اسب به قبیله ساتان در شمال مغولستان و بعد هم همین مسیر رو برگشتم به سمت مرون. از شهر مرون حدود 800 کیلومتر از طریق جاده آسفالت به سمت غرب رفتیم. جاده مستقیم و بسیار خلوت. سپس وارد جاده خاکی و کم کم وارد منطقه قزاق نشین در غرب مغولستان شدیم. منطقه آلتای، منطقه‌ای که بین کشورهای روسیه، چین، مغولستان و قزاقستان تقسیم شده. هرچی جلوتر می رفتیم طبیعت هم تغییر می کرد و به تعداد و ارتفاع کوه‌ها هم افزوده می شد. بعد از گذشت 7 روز از زمانی که قبیله ساتان رو ترک کرده بودیم به منطقه‌ای به نام شارگوبی در آلتای رسیدیم، جایی که قزاق‌ها در اینجا زندگی می کنند و خیلی از اونها معروف هستند به گوسبک یا شکارچیان عقاب. قراره که در هفته‌های آینده در این منطقه مهمان یک خانواده قزاق باشم و زندگی روزمره و فرهنگ اونها رو به تصویر بکشم. رسیدیم به روستایی در منطقه آلتای، روستایی که قرار هست در چند هفته آینده در اینجا باشم، روستایی در نزدیکی مرز چین و رسیدیم اینجا داریم اسب‌ها رو خالی می‌کنیم و یه چاق سلامتی کردیم با میزبان، با کسانی که قراره در چند هفته آینده در خونه اینها مهمان باشن. داریم اسب‌ها رو می‌بریم تو و برام ببینم که اسب‌ها رو کجا میشه گذاشت و محل اقامت هم کجا هستش و همچنین بیشتر با میزبان آشنا بشم. اینجا اتاقی هست که قراره در چند هفته آینده در اینجا باشم. اتاقی که تا وارد شدم یکم تعجب کردم. پوستای شکار هست، کلی مدال هست. مدال جایی که در حقیقت تو مسابقات فستیوال عقاب شرکت کردن و برنده شدن و همچنین لوحای تقدیر که اینجا به در دیوار زدن و واقعا جالب هستش.
منطقه آلتای در رشته کوهی به همین نام در آسیای مرکزی و شرقی است که بین کشورهای قزاقستان، روسیه، چین و مغولستان تقسیم شده. در منطقه آلتای بافت قومیتی مختلفی وجود داره مانند قزاق‌ها، روس‌ها، مغول‌ها، اویگورها و چینی‌ها. اکثر ساکنان آلتای در مغولستان قزاق هستند، مسلمان و از اقوام ترک تبار که شغل اکثر اونها دامداری است. قراره که در هفته‌های آینده مهمان یه خانواده قزاق باشم. آرداغ پدر خانواده، بادل مادر خانواده، آلپس پسر خانواده، مولر دختر خانواده. آرداغ یکی از معروفترین شکارچیان عقاب در منطقه آلتای هستش. خیلی معروفه، کلی مسابقه برنده شده و همه هم میشناسنش. شاید بهتر باشه که از این به بعد کلمه شکارچیان عقاب رو به کار نبرم، به خاطر اینکه این در حقیقت ترجمه یک کلمه انگلیسیش هستش. خود قزاق‌ها به زبان قزاقی که زبانی از شاخه ترکی است میگن گوسبگی، یعنی کسی که دارای پرنده هستش، کسی که پرنده داره، عقاب باز، پرنده باز. و این گوسبگی ها کسانی هستند که با عقاب میرن شکار حیوانات مانند گرگ، پلنگ برفی، گربه وحشی و روباه. البته گرگو بیشتر در فصل زمستون شکار میکنن، به خاطر اینکه گرگ از کوهها میاد به این ور و به دامهاشون حمله میکنه و گرگو شکار میکنن و پوستش هم میفروشند که کسب درآمد هم میشه. شکار با عقاب در حقیقت یک سنت و یک ورزشی هستش که چندین قرن در بین قزاق‌ها ادامه داره. حتی مارکوپولو هم توی سفرنامه‌اش به این قزاق‌ها که با عقاب شکار میکنن اشاره کرده. در اواخر بهار گوسبگ‌ها مسیر صعب العبوری رو در کوه‌ها طی می‌کنن تا به لونه عقاب برسن. البته وقتی که جوجه‌ها سر از تخم بیرون آوردن و تنها هستن. گوسبگ‌ها جوجه‌های ماده رو شناسایی می‌کنند و اونها رو برمی‌دارن. علت اینکه جوجه‌های ماده رو انتخاب می‌کنن اینه که عقاب ماده نسبت به عقاب نر مهارت بهتری در شکار داره و خشن‌تر و تهاجمی‌تره. جوجه عقاب ماده رو میارن، بزرگش میکنن، تعلیمش میدن و به قول معروف دستآموزش میکنن و در همین مدت هم عقاب میشه عضوی از خانواده. و وقتی که عقاب بالغ و کاملا دستآموز میشه باهاش میرن شکار. رسیدیم، اسبابا رو گذاشتیم و صاحبخونه گفتش که یک خونه اون طرفتر اونور رودخونه بچه‌شون به دنیا اومده و بریم برای دیدن اونها. دیگه سوار ماشین شدیم، همگی داریم میریم خونه اون کسی که بچه تازه به دنیا آورده و بریم ببینیم چه خبره. راه زیادی نبود، حدود 1 رو طول کشید تا به خونه جیسون رسیدیم. دوگی ماشین رو پارک کرد و اومدیم پایین. جیسون هم به استقبالمون اومده بود. چاق سلامتی کنان رفتیم داخل خونه. منو هدایت کردم به بالای اتاق، پشت میزی که کلی خوراکی روش چیده شده بود. خانم جیسون چای شیر نمک رو آماده میکرد. قزاق‌ها چای رو با شیر میجوشونن، کمی نمک بهش میزنن و بعد هم صافش میکنن. جیسون صبر نکرد تا خانومش چایی رو بیاره، در یک شیشه ودکا رو باز کرد و ریخت توی پیکای کوچیک و بین همه تقسیم کرد. لامصب اینجا تو مغولستان تکون میخوری یه پیک عرق میدن دستت. سلامتی دخترت. Balan güzel susak olsun değil. امروز جشن تولد دختر میزبان هستش، خانواده‌ای که دوست همین خانواده‌ای هست که خونه‌شون موندیم و اومدیم اینجا یک میز بلند بالایی هم چیدن و انواع غذاها از سرشیر و ماکارونی و مربا و نون و همه چیز اینجا هست و با اینکه خانواده مسلمانی هم هستن ولی بالاخره آوردن و یک مشروبی که به سلامتی
دخترش که تولدش هست همگی با هم دیگه خوردیم و واقعا انسان‌های مهمون نوازی هستن. یعنی همینجوری تون میارن، چای میارن، قیماق میارن، نون میارن. واقعا انسان‌های مهمون نوازی هستن. تو ساعت‌های اولیه چنین در حقیقت تأثیر بسیار مثبتی روی من داشتن. خانم جیسون غذا رو آماده کرد و آورد سر میز. غذایی به نام بشبارماک که معنیش میشه 5 انگشت. قبل از غذا همگی دعا کردیم. رسم قزاق هاست. بعد از دعا کردن همگی رفتیم تو کار غذا و میبایست که با دست بخوریم. به همین دلیل بهش میگن بشبارماک یا 5 انگشت. عالیه، واقعا حرف نداره. سیرابی هم توش داره این گوشتی که آوردن و بسیار خوشمزه، گوشت گوسفند. جشن تولد و خیلی ساده و صمیمی و همچنین خودشون هستن. اومدیم تو، همونطور که دیدین نشستیم سر میزی که انواع غذا و تنقلات و شیرینی رو میز بود. بعدم عرق خوردیم همگی با هم و بعدم گوشت آوردن، دعا کردن و شروع کردیم به خوردن. یعنی هم عرقشونو خوردن و هم دعاشونو کردن و اون خودشونن. فیلم هم در نیاوردن اگه یک طرف عرق خوره نمیخواد اینجا عرق بخوره دعا بکنه یا همچین حرفا. گوشتم آوردن و من زیاد صحبت نمیکنم، میرم تو کارش، اینا مثلا تمومش میکنن. بفرمایید، عالی هم هست واقعا. بعد از خوردن غذا قبل از اینکه بریم با دوربین پولارایدی که همراهم بود از میزبان عکاسی کردم. این دوربین رو همراه خودم آوردم تا هر جا که میرم از میزبان و اهالی اونجا عکاسی کنم و همونجا عکس رو بهشون بدم. شاید یک کادو و یک یادگاری کوچیکی باشه براشون. اول از مامان بزرگ و نوش عکس گرفتم. بعد هم عکس رو دادم دستش تا عکس کم کم ظاهر بشه. خانم جیسون هم با نوزادش اومد یه نگاهی بکنه. بعد هم از جیسون و خانومش و دخترشون عکاسی کردم. تقریبا از همه‌شون چند تا عکس گرفتم و عکس‌ها رو هم میدادم بهشون تا تو دستشون نگه دارند و ظاهر بشن. اینقدر اینجوری بدن تا عکس ظاهر بشه. بعد هم دوربین رو دادم به دوگی تا یه عکس دست جمعی بگیریم. بعد از آشنا شدن با این خانواده صمیمی و تجربه کردن مراسم و مهمون نوازیشون میبایست که میرفتیم. آرداخ گفت که فردا همراه با چند گوسفند دیگه میریم به شکار. هرچند که بعضی از خانواده ها اینجا موتور یا ماشین دارن ولی تقریبا تمام خانواده ها اینجا اسب دارن و میشه گفتش که اسب وسیله نقلیه اصلی در این منطقه هست. البته عجیب هم نیست به خاطر اینکه این اسب همه جا میره، سوخت هم مصرف نمیکنه. از ویژگی های اسب های مغولی میشه به بدن کم ارتفاع، پاهای قطور و اسب های بسیار مقاوم یاد کرد. اسبایی که اینطور که میگن در طی چند قرن گذشته تغییرات ژنتیکی روشون رخ نداده و با اسبهای دیگه هم ترکیب و مخلوط نشدن. حتی میگن اسبهایی که چنگیزخان باهاش به سمت غرب حمله کرده بوده از همین اسبا بوده. اسبایی که در دمای بسیار سرد اینجا تحمل میکنن، زندگی میکنن، دمایی که گاهی به منهای 40-50 درجه زیر صفر هم میرسه. البته این اسبا فقط قوی نیستن، 4 نعل بسیار خوبی هم میرن. آلپیس اسبها رو آورد و با پدرش آرداخ اونا رو زین کردن. آرسن همسایه آرداخ و آرلان برادر آرداخ که اون هم همسایش هست اسبای خودشون رو زین میکردن. جیسون هم داشت میومد. عقاب آرداخ هم بیرون آماده و جیر کنان نشسته بود. آرداخ با دوربین نگاهی به دوردست مینداخت که ببینه آیا شکاری پیدا میکنه یا نه. آلپس اسب رو نگه داشت تا آرداخ همراه با عقاب سوار اسب بشه. عقاب‌ها هم بدون توقف جیر میکردن. همه آماده سوار بر اسب به سمت کوه حرکت کردیم.
میبایست چند کیلومتری توی دشت حرکت کنیم و چندین نهر یخزده با احتیاط رد بشیم. اسب‌ها هم از این فرصت استفاده میکردند و کمی آب میخوردند. گوسپک ها عقاب رو روی دستشون میذارن. البته تکه چوبی به زین اسب وصل میشه و گوسپک ها دستشون رو روی این چوب میذارن تا که وزن عقاب روی چوب قرار بگیره. کم کم به پای کوه رسیدیم و رفتیم به سمت بالا. هرچی جلوتر میرفتیم شیب کوه هم بیشتر میشد. مسیری رو با اسب طی کردیم، اومدیم بالای کوه و اینجا توقف کردیم و دارن با دوربین نگاه میکنن که رد پای روباه و یا گرگو اگه ببینن که عقابا رو ول بکنن. فعلا دارن همینطور با 3 تا دوربین 3 نفر همین اطراف جستجو میکنن تا ببینن که چی پیدا میکنن. گوسپک ها با دوربین نگاه میکردن و من هم از اونها و اطراف تصویر برداری میکردم. هوا با اینکه آفتابی بود ولی خیلی سوز داشت. دما حدود منهای 14-15 درجه زیر صفر بود. چند تا از گوسپک ها از ما جدا شدن و به سمت دیگه ای رفتن. استراتژی گوسپک ها به طور کلی به این صورته: چند نفر بالای بلندی میمونن که به اطراف دید و کنترل داشته باشن و آماده برای به پرواز درآوردن عقاب ها. یک یا چند نفر دیگه هم میرن پایین کوه و در بین شیارها سر و صدا میکنن تا اینکه حیوان از جایی که قایم شده بیاد بیرون و وقتی که حیوان اومد بیرون گوسپک ها اونو از بالا میبینن، کلاه چرمی که بر روی سر عقاب هاست رو بر میدارن و عقاب رو پرواز میدن. از اونجایی که چشم عقاب بسیار تیزبین هست در همین ثانیه اول شکار رو میبینه و به سمتش حمله میکنه. آرداخ و 2 گوسپک دیگه از کوه رفتن بالا و بالاتر. مسیر پرشیبی رو طی می‌کردن و می‌خواستن که به بلندترین نقطه کوه برسن که از اونجا همه جا رو تحت کنترل داشته باشن. ابتدا آرداخ با اسب سفیدش رسید، از اسب پیاده شد و همراه با عقابش کمی اون طرف در رفت و یک جا رو انتخاب کرد و نشست. 2 گوسپک دیگه هم رسیدن، از اسباشون پیاده شدن و هر کسی جایی رو انتخاب کرد و نشست و همگی آماده رویت شدن روباه، گرگ و یا گربه وحشی. با بیسیمی که داشتم به آرداخ پیغام دادم که همین الان بیان پایین. آرداخ و بقیه گوسپکا هم سوار اسباشون شدن و از کوه اومدن پایین. کلی توی کوه گشتیم و اینا هم با دوربین دنبال شکار بودن، ولی من پیشنهاد دادم که شکار نکنیم و از یک پوست استفاده بکنیم به عنوان طعمه برای عقاب‌ها تا اینکه عقاب‌ها فکر کنن که این یک شکار واقعی هست و هم عقاب‌ها حمله بکنن به این پوست و همین که اون مراسم من بتونم نگاه بکنم و به شما هم نشون بدم و تصویر برداری بکنیم. پس بنابراین شکار نمی کنیم و تنها از یک پوست پرشده روباه به عنوان طعمه برای عقاب‌ها استفاده می‌کنیم. بعد از اینکه گروه متقاعد شد که شکار نکنیم و از پوست استفاده کنیم، همگی سوار بر اسب رفتیم دوباره بالای کوه و فقط جیسون همراه با پوست موند پایین. فکر کنم اگر عقابا متوجه می شدن که نمیخوایم شکار کنیم حتما ناراحت می شدن. به این نوع عقاب اصطلاحاً میگن عقاب طلایی که فقط در نیمکره شمالی زندگی میکنه. وزن عقاب طلایی بین 2.5 تا 6.5 کیلو و طول بالهاش بین 1.80 متر تا 2.30 متر و عقاب ماده از عقاب نر بزرگتر و جنگنده تر هستش. عقاب طلایی یکی از سریع‌ترین پرندگان دنیاست و سرعت اون حتی به 320 کیلومتر در ساعت هم میرسه. قلمرو عقاب طلایی معمولاً حدود 200 کیلومتر مربع هستش. لونه هاشون رو در مکانهای مرتفع میسازن، تک همسر هستن و جفتها سالهای طولانی و حتی مادام العمر با هم میمونن.
همگی رسیدیم بالای کوه. گوسپک ها روی اسب نشسته بودند و عقاب ها هم روی دستشون. جیسون اون پایین پوست رو به یک طناب بسته بود، اونو میکشید تا که توجه عقاب رو جلب بکنه. آرداخ هم عقاب رو روی دستش نگه داشته بود. کلاه چرمی و چشم بند رو از روی سر عقاب برداشت و بعد از چند ثانیه عقاب پرواز کرد. عقاب طعمه رو گرفت. وقتی که عقاب طعمه رو میگیره، گوسپک تکه گوشتی رو به عقاب میده تا که طعمه رو رها کنه. آرداخ اومد پیش عقاب و عقاب رو برداشت و دوباره به بالای کوه برگشت. جیسون هم رفت یک طرف دیگه ایستاد همراه با طعمه. این بار نوبت یکی دیگه از گوسپک ها بود. رفت روی اسب نشست، کلاه چرمی عقاب رو برداشت و عقاب پرواز کرد به سمت طعمه. آرداخ خیلی سریع از کوه اومد پایین و خودش رو به عقاب رسوند. کلاه چرمی رو سر عقاب کرد و بعد عقاب رو برداشت و سوار اسب شد. بعد از ساعت‌ها در جستجوی شکار خوشحال بودم که این مراسم رو بدون شکار کردن حیوانی می‌دیدم و به تصویر می‌کشیدم. هم من راضی، هم گوسپک ها راضی. عقاب ها رو نمیدونم. بعد از انجام مراسم شکار با عقاب به سمت خونه آرداخ برگشتیم. در روزها و هفته های آینده در این منطقه میمونم و بیشتر در مورد آلتای و قزاق ها خواهم گفت. امروز هم مانند همیشه روز خانواده با آوردن زغال سنگ و کمی چوب برای اجاق شروع شد. آرداخ چوب ها رو با تبر تیکه تیکه میکرد و بادل هم با بیل زغال سنگ ها رو داخل ظرف بزرگی میریخت. بعد از پر شدن ظرف، آرداخ زغال سنگ ها رو برداشت و دوتایی رفتن داخل خونه. آرداخ اجاق رو روشن کرد، سیگاری چاقید و پوکی بهش زد. از این اجاق برای پخت و پز و گرمایش استفاده میکنن. چند وقتی است که سیستم گرمایش تو خونشون نصب کردن که فقط چند ساعتی در روز کار میکنه. بادل ظرف شیر رو برداشت و رفت به سمت گاوها و یاکت‌ها. وظیفه دوشیدن شیر بر عهده زنان و دختران هست. بادل دستهای یاک رو با طناب بست تا تکون نخوره. بعد هم رفت کمی اون طرفتر و پیشبندی رو بست دور کمرش. سپس چارپایه رو برداشت و رفت و نشست برای دوشیدن یاک. یاک هم خیلی آروم ایستاده بود تا بادل شیرش رو بدوشه. وقتی دوشیدن شیر تموم شد، حیوونا رو بردن برای چرا و بادل هم برگشت به خونه. بادل زغال سنگ ها رو کمی جابجا کرد و بعد با ملاقه شیر ریخت توی ظرفی که روی اجاق بود تا اینکه شیر همراه با چای و نمک جوش بیاد برای درست کردن نوشیدنی مخصوص و ثابت قزاق ها. شیر چای نمک جوشید و بعد اونو ریخ روی صافی که روی در یک کتری بزرگ گذاشته بود تا اینکه صافشون کنه. بعد هم درش رو گذاشت و رفت توی اتاق و ظرف نون رو هم همراه خودش برد. آرداخ هم اومد. بادل میز صبحونه رو آماده کرده بود. شیر، چای نمک، نون، کره و 2 نوع کش. آرداخ با یک قاشق چای خوری کمی کره به چایش اضافه کرد و هم زد. سپس یک ذره از همون کره مالید به تیکه نون و بعد هم پیاله چای رو هورد کشید و کمی ازش نوشید. بادل هم کنار دستش چایی میخورد. دوتایی چایی میخوردند و هیچ حرفی هم با هم نمیزدن. نمیدونم کلن تو این شرایط با هم حرف نمیزنن یا اینکه چون داشتم ازشون فیلم میگرفتم ساکت شده بودن. البته یه بار آرداخ بهم گفته بود وقتی که تازه با هم ازدواج کرده بودن کلی برای بادل از شکار کردن تعریف میکرده، تقریبا هر روز، و بعضی موقع هم به قول معروف لاف میومده.
ولی خب الان ظاهرا حرف زیادی با هم ندارن و یا اینکه چون دارم ازشون فیلم میگیرم اونا هم ساکت نشستن. همونطور که قبلا هم گفتم اکثر قزاق‌ها در این منطقه دامدار هستند، مانند آرداخ و برادرش. آرداخ، برادرش آرلان و آرسن همسایه‌شون دامهاشون رو در یک محل نگهداری میکنن، مخصوصا در فصل سرما برای محافظت در برابر سرما و همچنین حمله گرگ. رفتم یک سری به آغل دامها و دامها بزنم. داشتن شاخهای حیوونا رو با رنگ علامت میزدن که حیوونا با هم قاطی نشن. یک گربه بازیگوش هم دائما با این حیوونا بازی میکرد. اکثر دامها هم بز بودن و زل میزدن توی دوربین. بعد از اینکه کارشون تموم شد در آغل رو باز کردند و همه حیوونا اومدن بیرون. زویا داشت میرفت خونه آرلان، برادر آرداخ. منم باهاش رفتم. O da arka çok puslayayım da böyle mağar kadar çok puslayayım. Şimdi ben gidiyorum koy. اومدیم خونه همسایه با زویا و همسایه یه سری صنایع دستی درست میکنه و زویا اومده بهش کمک کنه که با هم دیگه بدوزن. دیگه منم باهاشون اومدم ببینم چه خبره. یه چیزی شبیه نمد میمونه، پشمیه و شبیه نمده. آره نمده. زویا دامن کار رو بست و میخوام برن تو کار دوختن. زویا سوزن رو نخ کرد و هر دوتا خانم همونطور که صحبت میکردن شروع کردن به دوختن نمد. آرلان هم از اون اتاق اونوری اومد و همونطور که حرف میزد یک تیکه پوست رو انداخت روی یه چارپایه‌ای که جلوی خانوما بود و رفت. اونا هم خیلی توجه نکردن. روی دیوار اتاق هم مثل دیوار اتاق آرداخ چندین لوح و مدال و عکس و پوستای شکار بودن. البته نه به اندازه دیوار اتاق آرداخ. آرلان هم گوسپک هستش و این لوح‌ها و مدال‌ها رو هم در مسابقات شکار با عقاب بهش دادن. یکم نشستم و نمد دوزی اونا رو نگاه کردم و بعد با زویا رفتیم اون اتاق بغلی تا یه چایی بخوریم. خونه هر قزاقی که میری همیشه کتری شیرچای نمک رو میز هست. کلی هم کشک و نون و سرشیر و قیماق هم روی میز گذاشتن که در طول روز به عنوان صبحونه و نهار و میان وعده میخورن. نزدیک به 5-6 لیتر حداقل نفری شیرچای نمک میخورن در روز. یه چیزی که اینا دارن من خیلی دوست دارم این قیماقه که خودشون هم میگن قیماق، همون سرشیر که معمولا از یاک میگیرن. اون گاو وحشی، البته وحشی نیست، یاک اون گاوی که یال داره و یکم بزرگتره. واقعا خوشمزه است، عالیه، واقعا حرف نداره. بعد از مدتی که در خونه آرلان بودم و چند پیاله شیرچای نمک نوشیدم و نون و قیماق خوردم، از اونها تشکر و خداحافظی کردم و رفتم. با بک و بقیه میخواستیم بریم به اون حوالی. احمد خداحافظ. یه دریاچه‌ای هست در نزدیکی همین خونه‌ای که هستم و اومدیم اینجا در بین راه که این رفیقامون ماهی بگیرن. دریاچه‌ای که در فصل زمستان چنان یخ میزنه که با ماشین میرن روش. دریاچه بسیار کوچیکی هست ولی عمقش حدود 15 متر میگن و با ماشین میرن روش وقتی یخ میزنه و بعد با دلر در حقیقت سوراخ میکنن این یخو تا اینکه بتونن ماهی بگیرن. خلاصه اومدیم اینجا ماهیگیری با این رفیقامون و چیزی هم گیرشون نیومد، بیشتر شبیه به ماهی نگیریه.
بعد از اینکه بک و دوگی چیزی گیرشون نیومد، به پیشنهاد آرداخ رفتیم یه جای دیگه، به یک پلی که بر روی رودخونه بود. بک و آرداخ رفتن زیر پل تا ماهی بگیرن. منم رفتم. اینا رفتن زیر پل و دارن سنگا رو تکون میدن تا اینکه ماهی‌ها بیان بیرون و با دست دارن ماهی میگیرن از زیر پل. این ظاهراً بیشتر کار میکنه تا با قلا. بک یه طرف نشسته بود و یه سنگو تکون میداد و صدا ایجاد میکرد تا ماهی هایی که زیر سنگ قایم شده بودن بیان بیرون. آرداخ هم خم شده بود و دستشو کرده بود توی آب تا ماهی هایی که میان بیرون رو بگیره. یکی گرفتم بالاخره. یکی دیگه هم. Look. Oh ja, nog eens in dit stikken. Ja, wij zitten. Alasanız. Yok mu alasanız? کلی ماهی گرفتن اینا. بالاخره گرفتن. بالاخره بعد از یک ماهیگیری موفقیت آمیز همگی اومدیم روی پل. هشت تا ماهی گرفتن اینا دیگه. حالا هرچند کوچیکه ولی بالاخره ناهار و شاممون در میاد. منطقه آلتای با 92,000 کیلومتر مربع از بکرترین، بی‌نظیرترین و زیباترین مناطق دنیاست. قله‌های برفی، رودخانه‌های آرام و گاهی متلاطم، دشت‌های بی‌پایان، دریاچه‌های زلال و مناظر باور نکردنی از مشخصات این منطقه کوهستانی است. اکثر ساکنان آلتای مغولستان قزاق هستند و یکی از معروف‌ترین جشن‌های اونها جشن عقاب طلایی است. دو سالی میشه که به خاطر همه‌گیری کرونا فستیوال شکارچیان عقاب در منطقه آلتای برگزار نشده و کماکان هم برگزار نمیشه، ولی امروز اومدیم اینجا که یک فستیوال بسیار کوچیکی رو برگزار بکنیم و همچنین قوانین رو رعایت کرده باشیم. بنابراین 8 تا شکارچی عقاب در این فستیوال بسیار کوچیک شرکت میکنن و منتظر هستیم تا اینکه بقیه شکارچیان عقاب هم اینجا جمع بشن تا اینکه مسابقه شروع میشه. عده‌ای از شکارچیان دارن نوک‌ها و ناخونای عقاباشون رو با چاقو تیز میکنن تا اینکه طعمه رو بهتر بتونن شکار بکنن. صبر میکنیم تا اینکه این مسابقه شروع بشه. کمی صبر کردیم تا همه گوسپک ها جمع بشن. گوسپک هایی هم که زودتر اومده بودن نشسته بودن و با هم گپ میزدن و عقاب هاشون هم بدون وقفه جیر میکردن. بک با چند تا گوسپک روی زمین دایره‌ای رو با سنگ درست کردن که بشه میدون مسابقه. بالاخره گوسپک های دیگه هم از راه رسیدن و تعداد گوسپک ها به 11 نفر رسید. البته قرار بود فقط 8 تا بیان. بعد از اینکه همه اومدن، بک به قول معروف یک جلسه توجیهی برگزار کرد و در مورد این مسابقه، مراحلش، قوانین و طرز برگزاریش براشون توضیح داد. آرداخ هم به عنوان نامدارترین و با افتخارترین گوسپک این منطقه به عنوان داور انتخاب شد و بک هم قرار شد زمان رو بگیره. از نکات جالب این مسابقه حضور یک دختر گوسپک 16 ساله بود که با لباس سنتی سوار بر اسب و همراه عقابش اومده بود. دختری خندان، خوش صورت با گونه‌هایی سرخ. مسابقه شروع شد. گوسپک ها همه رفتن به سمت بالای کوه. قسمت اول به این صورت بود که گوسپک ها همگی میبایست میرفتن بالای کوه
عقاب‌هاشون رو میذاشتن اونجا و خودشون میومدن پایین وسط اون دایره سنگی که بک و چند نفر دیگه اون رو درست کرده بودن و بعد عقاب‌هاشون رو صدا میزدن. بعد از چند بار صدا زدن، عقاب از بالای کوه پرواز کرد و به سمت صاحبش اومد و روی دستش نشست و طبیعتاً هر عقابی که زودتر به فرمان صاحبش گوش بده و در زمان کمتری روی دست صاحبش بشینه، عقاب و صاحبش امتیاز بیشتری میگیرن. گوسپک بعدی رفت وسط دایره سنگی و شروع کرد به صدا زدن عقابش که بالای کوه بود صداش رو شنید و پرواز کرد به سمت پایین. نزدیکی گوسپک که شد، شیرجه زد به سمتش و نشست روی دستش. چند تا از عقاب‌ها هم نیومدن به سمت صاحباشون و رفتن کمی اون طرفتر نشستن، یا اینکه در بین راه نشستن و دوباره پرواز کردند و به سمت صاحباشون اومدن. در حین مسابقه یکی از عقاب‌ها هم در بین راه تغییر مسیر داد و حمله کرد به سگی که وسط مسابقه نشسته بود و تماشا میکرد. سگ بیچاره هم از ترس شکار نشدنش 4 تا دست و پا داشت، 4 تا دست و پای دیگه هم قرض کرد و حسابی میدوید. خوشبختانه آسیبی به سگ نرسید. بعدم متوجه شدم که صاحب سگ و عقاب یکی هست، احتمالاً کدورت قبلی با هم داشتن. قسمت اول مسابقه تموم شد. گوسپک‌ها دوباره رفتن بالای کوه. جیسون هم با پوست روباه پر شده‌ای که اون رو به طناب بسته بود پایین وسط زمین دایره شکلی که با سنگ درست شده بود وایساده بود. گوسپک‌ها عقاب روی دست، نوک قله آماده ایستاده بودند. جیسون هم میدوید و پوست روباه پر شده رو تکون میداد. گوسپک هم عقابش رو ول کرد به سمت تومه. عقاب که همون ثانیه‌های اول تومه رو با چشمای تیزبینش دیده بود، پرواز کنان به سمت تومه رفت و اون رو گرفت. هر گوسپک 3 بار به این روش عقابش رو به پرواز در آورد و عقاب هم میپرید و پوست پر شده روباه رو میگرفت و این آخرین مرحله مسابقه بود. همه گوسپک ها از بالای کوه اومدن پایین و همگی دور هم جمع شدیم. تجربه بسیار بی‌نظیری بود و گوسپک ها هم از اینکه بعد از حدود 2 سال تونسته بودن تو مسابقه کوچیکی شرکت کنن خیلی خوشحال بودن. مسابقه تموم شد و نفر اول، دوم، سوم مشخص شدن و جوایزی بینشون تقسیم شد. البته به همه جایزه داده شد به خاطر اومدنشون. جالب اینجاست که قرار بود 8 تا شکارچی عقاب بیاد ولی 11 تا اومد که این باعث شد که مسابقه خیلی جالبتر و پرهیجان‌تر بشه. جالب اینجاست که یکی از این شکارچیان عقاب یک خانوم هستش که مقام سوم رو به دست آورد که واقعا هم خیلی عقابش جز بهترین عقاب‌ها بود. میشینیم دوره هم یه چیزی میخوریم و یه چایی میخوریم و یه گپی میزنیم و پایان این فستیوال شکارچی عقاب‌ها رو جشن میگیریم و به اتمام میرسیم. رحمت. مدتی دوره هم نشستیم، چای نوشیدیم، گپی زدیم و همچنین کمی ازشون عکاسی کردم. همگی باید برمیگشتیم و آماده میشدیم برای رفتن به یک جشن تولد. رسیدیم به محل جشن تولد. بعد از کمی چاق سلامتی رفتیم داخل یک یورت بزرگ، چادر بزرگ قزاق‌ها. مهمونای زیادی روی زمین نشسته بودند.
اطراف سفره‌ای که کلی خوراکی روش چیده شده بود. با دوگی رفتیم نشستیم جایی که خالی بود. یک خانم هم توی یک پیاله کمی کومیز یا همون شیر اسب برام ریخت و داد دستم. آرداخ هم اومد این طرفم نشست. دوگی در مورد این جشن برام توضیح میداد. جشن تولد مرد 90 ساله‌ای بود که کمی اون طرفتر روی صندلی نشسته بود. اینجا بین قزاق‌ها رسمه که هر کسی که 90 سالش بشه جشن بزرگی براش بگیرن. تمام گوسپک‌های امروز هم توی این جشن بودن که یکیشون ساقی شده بود. دوگی هم مترجم بود و دائم ازش میخواستم که ترجمه بکنه. از گوسپک ساقی تشکر کردم برای امروز و همچنین برای پیک عرقش. یورت تقسیم شده بود به 2 قسمت. سمت چپ مردا و سمت راست خانوم ها نشسته بودن. گوسپک دیگه ساقی شد و مرتب میریخت. تعارف و اینجور چیزا هم اینجا خیلی جواب نمیده. میریزند و باید بخوری. نمیخورم و ممنون و دست شما درد نکنه و این حرفا نداره اینجا. بعد از هنرنمایی مرد قزاق همراه با ساز و آوازش غذا رو آوردن. بشبارماک توی چند تا سینی بزرگ. همونطور که قبلا توضیح دادم بشبارماک یعنی 5 انگشت که معمولا گوشت گوسفند هست و اون رو با دست میخورن. به همین دلیل هم بهش میگن 5 انگشت. یکی از گوسپک ها چاقو رو تیز کرد و همگی رفتیم تو کار بشبارماک. واقعا بعد از نوشیدن شیر اسب و ودکا بشبارماک خیلی میچسبید. همه داشتن گوش میبریدند و میخوردن، ولی مرد 90 ساله‌ای که تولدش بود چند لقمه‌ای بیشتر نخورد. به نظر من این کمخوری و رعایت در تغذیه یکی از علتهایی بوده که ایشون 90 سالش شده. بغل دستی من هم که یکی از گوسپک‌های امروز صبح بود برام گوش میبرید و تحویلم میگرفت. غذا تموم شد و نوبت به کیک رسید. اول همه دعا کردند، سپس مرد 90 ساله کیک رو برید و بعد هم نوبت دادن کادوها شد. اکثر مهمونا قبل از اینکه کادوشون رو بدن از جاشون بلند می شدن و نطق کوتاهی می کردن. نوبت من شد. از قبل به دوگی گفتم که چی میخوام بگم تا دوگی بعد از اتمام نطقم براشون ترجمه کنه. بعد هم به فارسی صحبت کردم. ممنون از شما. واقعا خوشحالم که اینجا هستم. ممنون از دعوتتون و واقعا جای افتخار داره که من به عنوان یک خارجی قبول کردین اینجا و امیدوارم همیشه سالم و خوشحال باشین تو زندگیتون. برایتون عمر طولانی با عزت و با کیفیت آرزومندم و ممنون از شما و هیچ موقع شما و مهمون نوازیتون و فرهنگتون و خودتون رو از یاد نخواهم برد. واقعا ممنون از شما و واقعا برای من ارزشمنده. خیلی ممنون. بعد از ترجمه دوگی که خیلی بیشتر از صحبت‌های من طول کشید، رفتم و کادوم رو دادم به مرد 90 ساله. تمام کادوها هم نقدی بودن. بعد از اینکه همه کادوهاشون رو دادن رفتیم بیرون یورت. واقعا دمشون گرم همچین مراسمی برگزار کردن. اینا هم میخوان تو فیلم باشن و واقعا من ممنونم از این مهمون نوازیشون. واقعا دمشون گرم. حالا هرچند تن من گرمه ولی خب میگن مستی و راستی. دمتون گرم.
بعد از کمی رقصیدن با دوربین پلوراید که همراهم بود کلی ازشون عکاسی کردم تا آخرین فیلمش به نیت شب آخر. درسته آخرین لحظه هایی بود که در بین این مردمان مهمون نواز و صمیمی و مهربون و بیریا بودن و فردای اون روز میبایست بعد از هفته ها این مردمان و این سرزمین رو ترک کنن.